تیارا بود. آیدان را مدرسه؟ تو هر چی کنید؟ دار بخبرم کنید. ایره بکو. نیمه تا ساعت 1-2. اصلا ایشانی بو با تو ای بعد زدی تو خب من خواستم کنم. آیدا ما معصومه گوسنش همون نمونه. اومد اون ای کوبری. اینطوری ما نونیه. بریم ما نبردم. یا میتونی قبلی از سال کن تا نساییم. تام شکر دارم حواست تیارا بود. آیدان را مدرسه؟ خب اگر اومد خونو برش اختی رو من تا. کودک یا صبح خودش. نه بیارمش اذیتی کنیم بیشتر. بالا اونم. طبعا میرفت کودک یا. زیادیه. بعد میره به تیارا کنی به در کارت میبرد بشه دیرو. چی بعد چه دیرو؟ نشونه زوری. یعنی یا خسته دوش تا حالا زابی پیامه دیدم سو خسته غزل بیا بخواستم زیبا برو ده شغال غزغز بشه این باش اینطوری من چه نفته های برای منم گردن لون نزدید این موسیقی میگه دنو تبچه خمو راسش ببین من نگو اوجت ندارم بعد من تو هر چی کنید؟ دار بخبرم کنید. بیا. یا من خبر نمیبرم اونی آوای من چی کنید؟ چی کنید؟ من منتظر تو بیام. من اسما نگفتم. اسما هر وقت دیگه حالا این چند روز آقا اصلا نیا و در مکوچه نه چه اتفاقی سیش واسه خبرش نه اصلا
دیدن خوبه چه رفت اصفهان میخوام رفت دویدم تا دوش دالا تیگم اصلا نام رفتی نرفتی چندی نه بابا کورو دوش خواستم باید بگم دو مریض رو دالا اسما گم رو دومه تا اونه یا آنه Hello. Amado. دیگه پیا خوابی آسین گاز پیا چه خوابی نمش بزنه دیگه 5 دقیقه دیگه آمین پس تو خواستم ایرک با خب اصلا باش باید یه دست او مرد نمیداش دستش نیست قبلا پیدی دارم یعنی ایشان آروم هیچ کلتون نراتون آوانی با نه؟ نه به خرا نبرد باید هم نرفتی تر داریم؟ درا بیارو کار دارم سنه چند رو بایدی آوا؟ چند روز مهد گوشی خنده هر چیز زنش بخواستم دامو کوچه بشونم نه یا در میان هستیش هستون نامانده من اتفاقی شو هست ایوان خمون نمیش خب من حتی نگفتم برا خب من نمیکارم هرچه خواستم برو نمیکارم زندگی بکن دوش خواستم برم وقت نچه با ایسا خواستم برم من نمیکارم اینا یه چند روز آقا اینا رو سیامو درام مریضی شهرفری بانزهی هرچی باشه بود که اصلا تمرو هرچی باشه بچه هم در ویچر رده اونش روزی قبل بیچه بینادر حقیقتا بگم داخل کوچه بانیشم بگم بیو کار دارم هرچی هشتلون نمیم به دست اون ناراحت بیسی بگم برا بهش باش صحبت کنم هرچی شد با خانوادهش صحبت کنم به داخل ستینی رو باید صحبت داخل نمیکار بیرون آواق شنده نمیگه خسی هم میگم نوم ایران دیگانشون اتفاق هست با او چه نگی نام برایم بدید و ناسی بیاری خیلی برای بگی پماشی کنم برای بگی بدی الان چی تر برای بدید میده داخل بدی هم خیلی برایم بگیم با برایم بالا رو ماشین نیست سپران سپید میدم دور میگه پاشتر من چی داره خیلی یه هفته اینطوری خصوصا سیدو مکو بدنی زمان این جنو سایه اسما نومه؟ هم خراب دل نخواه معقل رو نیارم نیمه دیگه بیایی با کتن سوتشو الو سلام راشدی خوبی؟ سلامتی حسین پورم قربونت عزیزم نامه بالا؟ ها خب باشه منتظر هستم دست در نکنه
ساعت چیه اسم؟ پیاز خال باید گاز میچشه چه نبوده؟ یه گازی خواهی لمش بزنه ایران یا چی هم بزنه بالا سیب بگو بخیر برای نکو بگو که برای خود بلی بیونسی گوشتنده هست دوش رای نایی بگو از بیا خیلی تا واسه نبوده دویل واسه من داخل بشون من نمیم اصلا فیلم جاکن خیلی شد نیست آیا رو باید خود بدون جونی نبتینیم باید دیوار بتینیم اسما بیا اکوی فراری کی بیا بیا رو کادم پات کی بیا بیا چه شده بخوا اعصابم خورده تگوچ اعصابش خورده هر چی دارم راستی اعصابش خورده بابا اعصابم خورده مداد داد چی انا رو بیا مردم انا رو بیا مردم من خانه میره که خوزه همین موضوع زرد شدی اصلا خودشه اندازش مرداتش مداد نگو دیگه چه نه راست بیا شوخی کنی این زن رو خواستم بس رو میخوام یه دو نفری رنگ گفتن با انگار هی تیاتی چشون اومد چی کنم بیرون مرکن حالا خواستم دو شوی بیام مختاره بسیار بخوابی اگه اون داره هادی این خنده با من میکنی انا منم دکون شو کوی ای رتیاچش که اصلا تفاصیل گیره خب خشی رانششن نظرت بیا اوی را او ای شوخی کنی ای ما چیزی خندی شاید چیزی خندی یا هم مثل تیجونی چی خندی این باور میکنی بکنم راستی کن انا این داره چه انا داره؟ مشاور عملوچی داره خب رفتی داره چون این داشته بودی برو بچشه انا حجی انا حجی خودت اون ساعت بفهمیسی انا من هر روز صبح دیگه داخل این شورال مثلا وقتی ایمه بده ایره بکو نیمه تا ساعت یک دو و یه چه میزنن همسایه که اومد میرم با اومد خود تیاته جوش سه برده ببشش اصلا ایشانانی بوبا تو هفته یه بد دیگه تو خب من خواهشو کنم نیاز مطالعه شیلیش نکردیده نه دا من پیشا بگو اگه تابران باش صحبت کنم من دفت تازه خواستم به هم برو اصلا باشی کن ایدن باش اگر قصه میخری دی میخوایی بجا خواهش کنی خواستم به هم برو باش صحبت کنم که این برای میتونه آواینو نه آقای نو خدا اصلا دفعه این دکران بیل بره چطوره؟ ایگه تو به من مشکوچی دی بحثی کنید عقل و ریزا بره و فهم صوتم شو این زغال از صوتش حالا ایشای گون الان یه لحظه گوش کتام است دیگه هی راست پیل بیا برون تا خون راستی بیره کن پیل تیزونون تا خون پیل نفی گیرم راست خیلی من بیه بود زده بود دلوشه بیا که مردم بید دلش خش بود تو هرچی تینال تیاسی تینشه برای تیاب چیش اوسو سو معتاده و بیفته مزا باده تا بچه حالا هم بخاطر تیارا آیدا خواستم دو شوی بیام با ما حسین دو گرون نصف شوی بخواه خود به قرآن درسی بخواه تنه. اصلا باید نکنی خودت باش صحبت نکنی قشنگ باید صحبت کنی ایزنی به هاشا اصلا یه طور ده حرف زنه آرام محکوم میکنی عزیزی هم مفهومی کنی خشب تبره کنی بنداز تبرت کامرا باش صحبت کنی ای گوشه ایشان جبه نه تو چطوری گوی ناراحتی گو آخه تابران باش صحبت تیارا میگو اگه اصلا یه تیمه گوی بینه مردم ابرو ماما و مکوه تو یا ششان چه تخفات ای خیلی کنی آجزاره کنی بس بگو با از چه یه کاسیسه حالا همونو چه باش رای نیا ایگان آدوسته خوشی دانه ما دیگه چه دیگه تیاج کش دیگه با ایدی ایمه براست سورس میده سلام خدا اکبرم نه ارباب زیرا من ناراحت من شاید بخندی باش دوم ناراحتی به تابران این کار ترکی نه ناراحت به تابران باش صحبت ولی آقای چون معتاده هستی هم صحبت کنی باش با این ناراحت
مکانش دیگه عجیبه صحبت که همه چیز کار کرد نه ولی صحبت می خوب بهتری با تو غیر مستقیم ورش بگم که شابرای هم بری سرسمه هستنی سرسمه هستی خوبه بدی کوی روزی شاخه بدی وید اول خود پولیس برای را پای بالا بگیر اینو بیاریم میگه میخوام اول پاییز پخدا یا ما خورده پاییز را اول پاییز خب با بارون بزنیم ها دیگه اول پاییز برسیم یا نگاه داره. چپ کردیم ها؟ بشه نترم صوت نیست گای لپوت دارم میره روشش اتم چه گوش بیا بزنه او سگ زد اسمع لا ایران دایی نور آینو یا نه الان با گفتای روان الان ایتو چه اردا دیدی که رو ما در چه بابای جافه هم تو سرزره برای آشو گفت پیشو به چی؟ خماده آوا کلاشو گفتم ها تو گفتم تو گفتم حق مون حق نداره احساس نیست مشکل خب من ایترون حال کنم داری تلفن میخراین؟ ما چی شد؟ الان تیتایی گو اگه انداخت خونی که چی بیاد رفتن تو چه خود داده با یه بسی میشه من بالا خب خواستم برام ریم نیست خواستم برام اون رو دوباره یه حرف آقا بزن یه حرف میزن و دوباره بهترش کن یا نه ارم نمو مدن یا خیلی ما ساعته بابا تو چی؟ کشکه یا بریم بریم همونجا همونجا یی آه بداره برات برات با قاعد بقاعد و دست ما داره یا مدام چه سنج تیارو مادام چه خواهی؟ مازاد چگی یالا مازان سری چگو مازان گرم اس داره مانا انگلیسی یا دو سکتی آتش نه شوره لمه برو دو سکتی آتش یا باب محمد اگه بله بله من بفیر بخیر لا خد هذا قلت ما بجا زارا بتاور ما گل بود گل بود ها یا موقع تام دو تیبیو ما زیرش دوست میمونه تیای دیدا از ما یه رای بده نفسی که چیزا بفهمید تیای چشم ابو به قاموس گوی گفتم سیگاری چشه خوش بگیری خب به طعم چشه به درک تا چش بیاره همون سه همون رو قرار زیداشو نجیرم نه قایسه یک از روی بفید خب زکم های تو مشکل از ما حکیم از راست یادم خیلی کارو که خب بشین داستی کنم راوره اندار بیرو نه برای بگو با اگر مثلا از در شهرشا بگو برای آزمایش بیاد تا من راستی یاد بگم آزمایش ده معلوم میکنم کیا معلوم آزمایش معلوم دیگه کور معلوم آخه دیگه پینه آقا زن شده چیده یه بونه دیار و با اونو بدون خیلی میتوشی
نه رفتارش عوض رو بوده؟ همه چی را تا دیر وقتی های سعی طوریه های خرواش مشکوک بیرون تا سوزی نسیم کو آمین جمعه تادیمون مهربونی بود من مهربون رو بوده ها دور رسیدن میگیم قشنگ فیلم رو بریسی کنیم وای خواهی سکنیم جو چی؟ جو خواهی سکنیم نیست میخوای بیا خواهی؟ نه نه خیر با تو نکنه آه زبطون باید میشه همه تو ما چه زیدی و آخری و یه میشوشینی نه روز بله؟ سرش کنم شاید اون سکنم چند کنم برای باش صحبت قشنگه سونه اینو نگاه باید سرک زر رو داشته هاشا خب را بگه آنواش بره شاید مثلا ترش بود مردم اشتباهی که اونو جیان میگن سیاد مردم شاید بخوام چه بینی خرابی دو چه دو اینج بیمونه خراب یه موسو ده موسو نامزد میکا آنی باری کنه دانی بیارش ده اشکست صرفه ما بیتانم بخوری یا مکو یه اصلا خود که ای بیا او باشه میگه برو ها ولی نبیا مثلا نمیشه ها اصلا دو نه کل مخرمان برو بیا برو نه نبود سرش کنم اصلا هر کاری باید صحبت کنم همه چه دونه باشه هر نفس دونی چه سیگار چش ایدونی چش خوبی میشه سیگار داره میره چه تیار هم چه شده اصلا داره او خوزمش خب باشی قشنگ صحبت کن یه ذره اینو نه 20 تا او با اون سر سیگار صحبتی که کار همه بکش نه او باشه حد بزنی حالا که نمی رو میدونم یه کن سی سخت آفاد چیلی سی سخت آفاد بیا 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 بدون دویت میرو برو نه تریشی چیز از مونه مقاده چرا؟ های چرا؟ معتاد مرداده آیدای ما معصومه گسنش هم اونمونه اومد دونستی و بیا دو ایلا تازه را مردی سر نداره میشه تمام مشکل توی یا تازه من آه ناراحت مشکل نباره ولی دیگه بگو مشکلش سنشون بیرو نه من ناراحت هم نشستی دیگه نام اعضای را کمیونشون بیارو درست صحبت بیا خیلی نم بخیریم به بعدش نمیشه عادی احترامش که قشنگ خب احترام نه تا ای آتش جرم چه اترامه ایشان قشنگ صحبت کنیم هم مشکل توی سنی یا تا وقتی بعدش نمیشه چرا ما بیو بتم آقا این شو تاسو ما این پیان آنس شو یار وسیع تا بودی بوجان و همه چی شو با بوی تشه بودش آن تا دست شو چی خیلی آه هم چرا کو خلافی کنن چی کنن آقا آره برو کو به روز برس سی تا ساعت باشه من است کارو کار کنم بینو کو خب بازار نیست کنم زانی باشه قشنگ صحبت بیا تا نم بخیریم است در موردش بری با چه نم خواهد صحبت کنیم نیخوام من فقط خواهم رفتیشون بیرو سی تو آقا تو سی تو دیمومه اگر بینیم اشتباه من همون دیشکو چی آبرو آمه بری اومه گیته گیته اینو گیته هیزده هیده هیده داره چه نو بخواه وقتی برو با خود صحبت حرف بله می‌زنم. بیا تا چه نم بخیریم صحبت سردو نیخوام برن رو خیلی دست دارم اونو خرم چیه بیا باوی تیاران آیدان اون نخرد تازه معصومه خب نو برش آره در برات او جردی به کتانه سوش برای نو بره بسه آه نه گم بیا حرف ما زنگ بزنه تا نم زنگ نده دلگاه خود موسا بابی ما کن بیا سی آید مزید زنگ نده بیا دوشیم نهارم سیتنه یا
بابات معتاد بده شنو معتاد؟ اسماء بلد شو؟ راستی بی ادب وين معتاد مختار دروكني؟ سمع دائما آقا چی بتخوف و تا اصلا گوشی تا ممکن سر همه تون آبرو هم بذاری باشه هی آبرو نره هی بشی مخونه موشه و تا صوت سر کن ما یه مشتمون انا رو بزن کن صحبه پند به تا غذا بخیر برای امروز رو بخیر من نیخرام اینطور نی خوش خامنه دیگه همه تو ماشین رسونه آقا شب بگین ماشین رسونه من یه بوچی مالا نون خیلی سکی لا برو نون آدم خر من آیدا نون نخر آیدا کن اما اون نمون تازه من اصلا برو باش اونو برایش اون ببرای کورو مثلا دیگه اون ببرای سکن بیشم باییم شو تبي نو بخير اسمع شو فيك تبيو ای مشقش اینوشت تو خیلی بشر زور آرم بیار باش حرف میزنی سن آرم یه طوری با حرف میزنه چگاه ما مقصد مغسلی پناه مغسلی؟ تومتی زنی خواهد؟ اسمع وين نو بخير باش این را آزمایش کنیم راز ماشون سه من معتادم راز ماشون نه اگه مطمئنی که نموتادی با آزمایش بریم چقدر مطمئن برند مازدارش این همه مردم آشنا و سخنگی اون برسی آشنا بریم ترک کنیم شو بسته حالا شاید یا دیگه، صحبت کنیم اصلا شاید با صحبت مشکل تو هلو من میخوام باید صحبت چه کنم تا پای ناره دو شایی با آنها خواستم بیان نکرد برشم گفتم گرام سر این حوزه میرو حوزه میرو خب بس بیان تیتو و اصلا با بتابونم یا آقا نیازه برو نه برای آیدا نبر گوشی من خواهم برن گوشی من انا دیدم روز گاد تو که باز کسی کار ندارم باشه تو برو خاطر دی قارنی رو بیا رو آقا چشم آیدش کن ما صحبت نکنیم ما با ماشینش هاي کنی هم ماشینی با داغی یا نی بود انا سیمای رو یه نو خیلی میخوام رو خرد آدیا دونش رو خرد دیگه یه میطوری خون باید صحبت چی رو تو زش هاشا و بزر و بس تو زره بستا ها دو نجیره زراخ نی بود ولی بابر آزمایده چه مطمئن بود معتاد نیست امیت سسش خب سیگار مطایی داره؟ داری گوی تیرای چشی همین سیگار شروع بود دوباره اجش تریا بنی بود سیگاری چشم ما اصلا بس موسیقی نیست باشه قشنگ دادن صحبت کنی شما مشکل تو هیچ تو قایقی خبره اصلا اش نمیبره اون دوباره اونم مسلم نزدیم بچه‌مون باستش تازه مرزم نه بود سیگار روشن امیو تا بتونیم اون سر فهم صحبت بعد ساده بود برای نون تونه بخیریم باستن یه واقعا مشکلی شما هایی شب برای نون تونه بخیریم تو تو بود توی ماشین ما اصلا آن بازار که نمیشه برای مشکلی ما با هم روز اول به او دای زدیم شو بیرون سیگار بچشی چیز اندو تریاچ هم بیا بالا صبح برای تیده از ما تریاج کو بیست صبح برای کویت زمین کی دروکنی تو متونی آره چه سیگار بچش هم با چی ره کن دار بگو باشی نیه با اینه نه تو زست گویدیش خب برای سقالی البته مسق وجه عادی دیارا ده آن معتاد گیت ستوری هم ستوری دیارا تو خود خودونی ما سیگاری چشم بس ما سیگار نیست بس ما ایگو تریاج چش نی چشم ای خیلی تا برام بچش پیل نامو چرا میشه الان بدی بو ببره الا به تامیه صحبت کنیم سال بدون یه آیدا گوس نشه آیدا گوس نش بی ممنون رسون تو همه اون را آیدا میشه الان این مشکل داره اویس برنو تو رو بخری ایمان یه خیلی ما خیلی مشکل تو هلو خیلی قشنگ با خب برنو بخری من میدونم شخص آقا میدونم همین شخص ماشین ما نه میرم به بود کن خاشا بتر با دونم اصلا بدش کن نیخواد با من روش مرات دو مریض بدش کن خمو قشنگ دیشینی خمو کشکلو نیست آنجا کوی قشنگ سینی باید صحبت کی مشکلی هیچ اندار برسه برای ده اسمات تا بود اندار سه تا بود دو باش میبره سیکو یه خاصم خول نیکنه وقتی نیکشون چیز خوش کنم اسما شما تا مثلا نکشه راست کن آها از که بابر آزمایش بره ادا تو این آزمایش دیدی من راضیم من اصلا آزمایش میدم میرسه
میام مطمئنی آقا مطمئنی آزمایش آزمایش نیست بالانس نیست آزمایش آزمایش خانم بود اصلا یه مریض دارم آزمایش من معتاد و آبروش می‌خواد آزمایش معتاد نیست من معتاد شاخ دون داره صبح بشینیم نه تا من بریم رو کاری بری دست بری اینطوری ما نون میگیریم بریم ما نبرد نگاه مالا نیدم به ما چه بانی خیلی من رومه ناز صافت بند اچه اصلا میمانده بری اما سه مخاطر تیار چیزن الو جوان خواستنی رو بتاباست نه بیا خیلی تو تایی نیست داره یکی نمرم بکنش ها زون در خدمتتون به خوش بیادش حساسم حتی دقیقه باشه نه قربونت درست میخوام من پیاده گاهش بخواد گازم چشم نون بخوایی تا بیام میخوام برم کار دارم آقای براشی یه مبری کن نه عد گفتم با یا آزمایش بره یا اره میشینم اینا یکی حتی نفرشیم اصلا من دوی نیست چه بگوی بخوام بشینم تو درستوناسی خواهم بشینم داست که این رفتار تا این کارت هم هیچ بار هیچ کاری نجامش بخوام شد باشه اگه میان تو کارش رو بدارم هی الان بس صحبت میرش بیا داشت عارف خواهی میخوام نگوستم کن شایونه سر میبری برای نون بخیر میخوام میگم بری Ja. No, det är så nog خبر. Ja, bra. Wat ben je het? Hij ziet het. اسممون زای. الان به بالا از این سکین گاز نه این بونه بنیسه من اینجا مردم مثل گاز قلت زي ما از این فیلم جرون دار اسما مزایه خوله در بسیار ده ایست شهر رفته بود اندار زي اندار گوی تا باید صحبت کنم مشکل اسما نکنم سومه بالا سکینی استاد وقتی از اندار زنی اوس خطیه زیرو گوی اندار یاسورو اندار بیچاره اسما ناراحتی بود اینو اگه گاز جیر شویا پا ما باز انجی تا بیا الان اسما از اون ناراحت موزانش هست
هرچه وقت تو قاسینه یکی پشت تو وقت تو شیر دارم این خودش تگیده منش بی او تو دیش شیردا دیگه این اجبر سنپوره همیو مالو جوانش بی فراتش همه اجبر جمع و ساختمون تموم چه کارش؟ تموم چه کارش؟ ما جای هری نبود خودو توی هم بخواه Sosu bakın. عادی نه عرض سلام خدمت همه بینندگان عزیز. دوستان چند وقتی دچار یه مشکلی بودیم، مشکل بیماری مراجعه کردم به پزشک لردگون. متاسفانه یه نامه بهم داد که باید بری اصفهان، بیمارستان اصفهان پیش دکتر متخصص. الان اومدم اصفهان که برم پیش دکتر. شرایط این رو جوریه که نیمو داخل فیلم بگیری ممنوعه. یه مجبورم بیرون بیمارستان سی تو تهیه کنم. انشالله که خیر بود، انشالله که هیچ مشکلی سیم به وجود نیا. بعد خواستم در جریان بود. حالا دکتر لردگون برام نامه داده که دکتر اصفهان که باید بری آزمایش کامل انجام بدی. الان من اصفهان، دکترم متاسفانه الان اینشینه تا یه ساعت 9:10 اگه اجازه داشت
که ویدیو ضبط کنی که انشالله ضبط کنی اگه هم دیگه اجازه بوم ندا خواستم در جریان بود که همچنین مشکل سیم پیش اومده و آقا میرم گفتم که اون اصفهان دکتر انشالله که خیر بود و همیشه همگیمون در سلامت کامل به سر ببریم و از تو خواهشی کنم که سیم دعا کنیم دوست دارم همین رو آقا جانی سریعنه یا Başkası ki asmayı. Hiç asma karşıra dayan bir sanatır. Nihan bu andazan değil. Tayı raftar şöyle. Gitse, andar gitse. Ki andar asma ders bir alere bakar mı? Anam kone. Ama andar bakar emir insan öyleyse sonra bir sanat demade sana bir olur. Huzuriyet şefi mecbur. Ve İsa. Valla tipi oldu ki ne yapıyorlar not? Anladım. Ey gazı iniç. ما يبغى خمسة العسمان بيكني بنادر. بتابعنا بعض مسوات كذي. Kıyamaş kıyıntı. ما يبغى متولدش بتابعنا بعض مسوات كذي عندنا راسي. إذا غالب فرصة تشوي كذا مش. No, ada asma kone. وعسمان لو مش. Andar kone. عندنا بيجي دايرة تعس. Ve anatı asmayı? Ve çikinti asma. تقول عثمان الراد ويسار دايا كذا بلا سر شهر ويسار الدش. Rabeyi raba amir sabat connect. Aman na. أي تبي. تاخد المال na. Bırak. بيجي دابر. Bırak da. خب طبعا يبغى ما يبغى خسر. Mutlu صوت دست ما در Bırak. تاكل شو. Rumun صوت. تش. Rumun et zaman صوت. وجهات كذا ست. Spider. بيجي دابر. Nura. Yani. اینا روشن سنة. دايك بدي صار والله إيه من عبرني. اسما سه رو دارم من تبي يصير عثمان الراد تبي يصير ونش. دايك تاسنا بلا بس خوش بلا يصير شلون. 20 بار اسما گم با مثلا وقتی خیلی کار نامی من بگو شاخشی رو زد بس نمون وانا ناراحتو امروز مرکز اندار اسمان زی ما در اینجا دارم اسما خوش اومد دومه که با اندار بس شد خب بگو هر زن میره بگو باید بس کنه هر سه روز تو با هر بیت دومه عثمان اللي تازه فاوز صوت شيء مواد شيء. محمدی دومه راه کسی که الان دای زود آثار دیگه حتما راه به درس خشیا نه برای انتش این باید صحبت کنیم یا چه کنیم نشتي اندار کوره من نمیبی منش گم ها دیگوست اندار تام بیام خب من تزاینه دیگه گوی بیا بالا خب گفتم من اندار مرا اما تو هم بیا برو از زیر واسان ما خو هات با عندار صوت شيء نواصل. قلت عثمان رفتار شو نواصل. لا طبعا انت عثمان شايس عندار مرة بود دوباره بزر بس. تمام مشکل اسمان سن قشنگ نمیستیم بگم نه چون صبح چه میگم مفت چای دیگه که نه خنده سنش لا مطمئن نیستم. دیگه رو کوبا پیار موت اینو یه مواد چش موت خوبه تا برم
شروع زاویه ندیره برو. برو. بالا بگیر. نمون به تبول ندارم. یالا. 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 یا تو باشه بابشم شد آله بالا این قاعد شغلی تاریخ نیست یارا یارا از ما تو دومه نبیچ کن دو تا با هم صحبت کنیم درسونه ای مشکل نوری و ببینیم الان هیچ دختر بود سر صدا کنیم مشکل دارم مشکل ناشتم یارا اما اینطوری که یادم تو بدی کنی رو و من ما بیا مدرسون من خواست گازو بچشی رام هریسان آتش من از تو برای هر چی بده تاشی رو پیدا زفتون بالا علا دیدی صحبتشو کردم دید اون کوتاهی اول کوتاهی یا بشین زنمت آره بش قابل دادم نیخواد بیا بشین تا من مشکل تو سنه که مشکلی ما تصدق ای بشه چیزی نباشه گفت جاجلو خندسی بذار یه چی باق میگیم ایگم اسما سیستماتیزه درده آقا سمه درده اساس نشی تو خب همه دلو درده که بگم تو پیاز شد به چه گاز مردم اسما خشن مشکل ایمان تو تو مشکل ایمان دل منی خوابه تو خراب بود ما هم با حرف زدم من زویل اومدم بعد گفت یه چند نفر همین مال ها کیه این چند نفر کیه آسترا همون چی باشوره ایگه تریاش چش اما با سگاش قیلونش چی نارمه ولی بخواد تریاد چشه صبح بخواد کل من آه واقعا چشی بگو درد سیره نیچه شما پیش شما سیسی بگم آره چش به یه قام به یه نفر که واقعا مطمئن اون تشنبی قسم مشتان بخواه حالا تیگوی چشه اندان اگه نیچشون ما ای بسید تو قضاوت کنیم آره دل بس این ایمان تمام که تا ما بهته تو بشید یعنی تری نه بس نشه اصلا نیست چی بهته اون بشید بس نشه الان شاید تا بچه دویم ما گفتیم سه زنده اید بسی حال بسی شو زکنید تو خب نبود تیگو با قشن صحبت کنیم از این خوب چلی سمه در میاد اشان ساعتونه مبینه بالا تو همیشه میطوری از این تعریف خودت بیشتر اخلاقش سجیو بیاد به یه چوی گاسی مردم اینا کاری میکنی
بشین با چی میرم؟ بشین هم متعادی؟ لش یا سینا عشق دارم. خیلی راضی بود برای آزمایش بره من حرفی ندارم ایره؟ بیشتر راضیش که هر چیزی کنم سه تا آزمایش الان برای آزمایش بره شو چی فهمه هیچ کاری فهم آقا وقتی خونه بود تو چی فهمی؟ من یه روز داد من شرق من نشناسم هیچ کاری نمیشه توی بگم مثلا آزمایش بره آزمایش هم به صبح داد تا حرفت نیست جوابه چون مطالعه بود هم میداره؟ آلمان من میگم مثلا نیچشه میگم گه تو ده تا هدش که خب مثلا تو آقا ما صحبتی بو هدش هیچ صحبتی ایش اما دستیم ای نخونی گفتم هم بکشیم آلمان سینیم نمیشه قدر بکن خب سیتن چی خیلی بچشی سیتن ای چشی نه نیکشون خب خب تو هم نیچشی ده مشکل تو سر آزمایش سینیم اگر چشی من آزمایش سیمه اما من اونه کنه تایید مکنی این مصاب توش نپه تا دوستش نمیدونی یقدر کنه تا یه ماگه من اصلا سیگار نیچشم تا ماسیگرم خیابون دکون دوزی چشی سیگار چشون خیلی گفتی به که چشی رو همون سیگار ترس کن سیتن سیگار نه تا در جا خود شان دل باشه این دل باشه بیاری نه توی اما که تو تا بخیر میشه حتی ما رو اکنی من هست بیارم ایما خیلی کارتون هرکنی نانی صحبت کنی تو نه نارون صحبت افسی من ادار میراث دیرای چشه نه نه تقصیر شما بدی شما با ایمان این تیم زندگی شاید فعالیت کنیم ایما تا داشت دست میکنه حالا های چشی قشنگ بگی چشم آه ما بینش ایگام نیچشم ریگو خیلی دنی چی دار بس اصل قانونی اصلا نه حاضر بس دت هر چی روز خد از مسائل میکنه اول از ما حرف از ما قبول نوری حرف نه قبول نوری ما بشه همچین صحبت کن یه خب ضربست نه چه ضربست اون چی بگه بیچشی خب یه حرف نه بزن بجوجه دیارا به سبازی مدرسه سه موقع دیارا مطمئن از این اعدام هادی بگم مبنی سال بردار هادی نباشه میفهمم تازه خرید یعنی گفت دیگه چه حساب است بازاری میون نخری سمساری میخری اندار دیگه من نیچشم تیگو اندار چشه ایمان هر کسی باور چیزی دو یعنی چیزی دیگه اندار دیرای تو همون سمتاش باشه چی گو اش نبگو یعنی گوی سالار افسر گفتم نه نه یعنی گو خود می‌قصدی خدا خدا از بحث نه می‌آورد زنه نمونه گفت زخت اون باشه اصلا هر زن باور مکن ها وقت زنیده گفتش کنی حالا چی دروغ کنه ایشان آقایی بتری ایمان نیگو تو دروی کنی حالا جو ایجاشی بیشتر بچش آه راستی عکسشی بگو یعنی اون روز گام برات ایسا خوبی بس باب کارم ایگم منی رفتی خبر تریاج ایشان بگون پیسی خودش بگو خود ایسا بگو راستی خود زنگ بزنی ما خب پیناش جمعه بزنی زنگ بزنی خود میگفتی مردون نبیادم گم یا بیاته خب ویدیو تا به کار مردم بشو برات بره کار چه آقا تیره بود من سوردیم خونه اصلا سوردید سوت کل بره کار سیس بره کار به هر کار من دار بیه کار چه حرف نه یه من سوره تیکی دیگه بره کار ایگاه اینجا چشا صحبت کنی بود ایشان صحبت من بیای بتری من قرار برام ته به اوش میکنم اون خوش حال نخوی میزه اصلا حساب هم نماره خب اصلا نهار بهتر ده با این استاشه بگیر بچه دیگه آخه من اعصاب نارم پیدا که من دار از ماشای از دوستیم داره از دوستی ما تا صحبت کنی حالا به خاطر این بچه تو هم رفتار کنه با هم خوب اینطور میگه بود چه ایشان رفتاری اصلا مردم نیچش اعصاب اصلا نارم سینه چشه؟ چی مواد اعصاب ما رو خودی کنه اعصاب بسیل رو خودی کنه اعصاب بسیل رو خودی یه رای اینو بگن اصلا اینو باور نکنه خدا دم آخر چه رد سکنی؟ از مانتسیم بگو چی رد بیایی چشم ایگو همین زنان همسایه همون چه باشه اینگاه هر زنه باور مکن زنه همه چی گوی خدا همه چی گوی آقا اصلا نیگوی؟ نه آه تا یه چیه تینه نبینه مطمئن بونیانی خود دیگه بهت خود چی چشه؟ نه میره اونو هر چشه خدا همونو میره شو باید بیرون چشیره خب نبوده چیز زرشون من آخه چی رو اینه کن یه چیز داره انا راستی مثلا تو میخوای برای کو آقا مثلا هفته یه بار برای کو ما یه بار برای اما اصلا یه میخوام برای کو مثلا برای یه کاری برای یه جای بیار یعنی یه مانی رم ببینیم هفته دوباره خب نه آقا
رابع کد درست خب آرام و روزی رو کد نه ساعت 2 شو دیگه مرموز نسا کارم نه خیلی دوستان اصلا دل میخوام برم بخون حول 1000 تا گوجه و گنج و گلدار و کوی به بیاونه نیرم و او کوچی توی بای باشه آن رمی باید ای پس ماد یک رجم بیرون سو تا پس من همین مال همین در اینه چی داد نداره یه اصلا گم بودم این رو سربره این خمونه یا چه چیه؟ این رمضان این حمیده و این خمونه چه پولی راسته اما پاگویسه ما کار زنده داریم من حرفی نام کو زمینه مزوره ما من حرفی نمیگه تو ترسی از بود یعنی یا بلا استراف یا بلا استش های من اصلا این نیازش تو بخوای بلا اصلا اون شوی عوض بود من دو شوی خواستم با خب بچشه بعضی چیز زوجتی ها خواهد دیوسه که زورم بیاسته چی ما وزمون نخوبه خب هرچه بعدش نخو بو و قصه یه سیره معتادی بو خشه خب معتاد بو صبح کوی پلتی آشار بعد پول من کاری الان سه زنده ما کن زنده ما راجع خیلی کنی مثلا ناشو چی بکنم بیا برای یه آزمایش بره آزمایش میدیم نمروز نه آزمایش نیم آده گیتse خب بیا اشاره بینیم سال زیر خوچه نیم نکن جام نخوام برای کلی اشاره شاهد هم بیا هر آره شما آره فا اصلا یعنی شما و امور بکنیم دو تا دوار داره اون صبح میخوام شیک کنه اون نمیخوام زنده نمیخوام نموسم رودایگی به تا چش تا چش بیاره از داشت چش ها نه درست رفته بیاره شما نه چش گیرم آقا نه اصلا کانو الان به تاما باشی گو ارده محله ها دوار شبیه به تابه مونه او بش نه دوری خندی بود خب پس ایت میوب نبود مثلا با هم صحبت کنیم واقعا سر خب همون چیزی میتونه کاری که میگه کار جایی کسی سیتن نیده سیتن نیده سیگار چشه؟ خوبیه سیگار چند چشه؟ قصد واسه مداخله هرچه بود یه درد میزنده اشتغال انا قرش رو در مثلا ما دوی ماه تحضوری تونیم نه چه تا سیگار شو بچوش همینطور انا حالا سیگار بچشی یا هرسی این فکر کنی یه حرفی زنی همینطور شب خود یا سوال متی برام خیابون خواهد دوم کوره یا رم هیاتی شینی چشی چش آره لازم الان من اول اولمی خیلی زندگی میتونه ادامه بدیم اندار مرداد بیا دم ایست اختلاف قریبی بیا تا نه خطی تو یاش چشی اون سیگه چی بیت بیا فعلا بیا آره بیلش کو بتام مسلمان باز داره بحث از ما هیچ حلی با خودم مثلا بیا الان 1000 بار تو جو برو رو اینا خوب بودونه هیچ اومید من جا ما سیشا گفتم ده کماکن اصلا که بچه که عربی واقعا اینطوری ان شاء الله ساکی ساعت رو انتام کوچه نه تا برای تا اما بفهمه تا اصلا نخوا آبروش خب ماشینت سنه ماشینت سنه خاطی دونی تدونی یا ببرو آزمایش برو یا میتونی قبل اصلاح کن تا اصلاحی نمیچن سیتی با آزمایش کن سیتی با آزمایش سی چی رو انتیاش آقا تو هم ثابت نیچشم شما به ثابت کن از ما تعمیت باهانی که هر به مردم باهانی که نه باهانی که نوتون چه خیلی دروج دیروز ساعت تا من دیروز کن یا بوی بس یه بارده دیشی جشی یا دیر منخومونه تو سما روزی ادای آزمایش دیده ادای قولی که یا نه من یعنی بکشین من آزمایش کنم نه اصلا من نیتن زنده ایش کرده خاله زنده خطور ما برودو این 1000 نفر قبول شناسنامه و عبی اومده آزمایش‌های تو گرام با آزمایش که ها حتما یه چیز شده حتما یه بگو دیگه ها محتاج. یه بگو رو آزمایش بخوایی که این نیمه بود چه تو بگو نیران دوست نارم برام بگی نیرم دیش بطاش
اما ما این دفعه زندگی خواهی ما در کریم باش گینه نه زن که معنی تنوتش اصلا مده خوش شاید اول میخوای زندگی کنی اون چیز رو باید توپی رو کنی خیلی هی جوه سپه دیگه هستن این مادر هر چی گونه تو قولی که نه علاق قولی کنه بوی چه در میخوای زندگی کنی نمیشیری؟ واقعا توی همونه باانی که نفته شانی های یاده کوا؟ بله خیلی به یه زاره یه مشکلی هسته چی بو هدش کنی خب نیه خواهید سرش کن یا با لطه صحبت کوتاه کردن نیو. یا باید رای دهید لطه کوتاه اینه یو رادیو سیسه توی ارتیسانی ایگون آدید چند بار یا این گفتم تو ای کاره کنی باور نچه خب من همینه الان آدم مطمئن رو بیا میگم هر مردم باور مکن داری که نیچه شو من نیچه شو اصلا مردم دلیش بسید چی بیان تو بکنم حتما زورش بود زود سرش بود میخوام ایشانه به دو دراک تن نونی نه میخواست میکنم که یه درو بریده دعوی دعوی پایین خیلی معلین ما خیلی با چی صحبت کنیم بس صبح کاملا تیبو اندازه سیزن 10 از پا بود طرفی راه سر بالا جوابیده دوی دعوی من صبح رام تیبو بشی کن دیگه شاید بیا با قانونش یه تحصیل داشته اومه قارنی باش هیچ بله بسن کاری نجوم ما هم دور نیست ما هم برایم خون رو اصلا با هیچ کاری نجوم. هیچ کاری نچه نه ما حالا هرچی بگم ایشان چیز کنیم نه از اون شو پس نصف شو بیا خونه چی دارم کار دارم کار داری حتی خواهی چی نمیونی چی کار داری دنبال کار زنده ایمون سنگو برته باقی ده پیپ سویا اینم بازار نگم پیل بسوبه آسید نمیش من خواهم بزنم از اون وقت خرزیده نیار نیره بیاد الان من خرجی نیومی. نی خوامی تو ما تا زایش درسین ده خاله چه بشینید برای کار بشینید پای ما این تو تیزنی درس نشسته این دوی دعوی ده این زربست تو دادنی و جیب ادرای مردم این اون ساعت توش نیست یارو دوی زشته ابراهیم مردم یا بشینید بره میخوام با خود شهر کار دارم Gitsene içeri yapalım. Hani? Dobra, nic nie mogę wygrać. O, jesteś to jest kuca. Ya bu hiç yavrum değil ya. Daha büyük değil mi?